آیا اپوزیسیون جمهوری اسلامی شارلاتان و بی‌عرضه است؟ گفته‌هایی با این مضمون در روزهای گذشته بعد از بیرون آمدن مسعود پوزیده و انتصاب او به عنوان رئیس جمهوری اسلامی و فعال شدن تیم رسانه‌ای اصلاح طلبها برای بازگشت به گفتمان غالب در راستای تخریب اپوزیسیون توسط عوامل امنیتی نهان و پنهان جمهوری اسلامی در سوشال مدیا و برخی از رسانه‌ها مطرح می‌شود. هرچند که هستند کسانی که در لباس اپوزیسیون کلاشی می‌کنند و مشغول شارلاتان بازی هستند. اپوزیسیون واقعی که ساخته جمهوری اسلامی نیست چه کارهایی کرده است؟ اینها بی‌عرضه هستند یا حامیان امنیتی جمهوری اسلامی در سوشال مدیا و رسانه جرأت بیان واقعیت و هویت خود را ندارند؟ این پرسش‌ها را با تعدادی از فعالین سیاسی ملی‌گرا در میان گذاشته ایم. چرا تیم امنیتی و رسانه‌ای اصلاح طلبها بیشتر از گذشته شروع به تخریب اپوزیسیون ملی کرده است؟ مهمان این قسمت از برنامه وضعیت قرمز مهدی سارمی فرست. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. مهدی، در حوزه فعالیتی تو که اینترنت هست اپوزیسیون چه کار کرده؟ آیا این گونه که برخی که به باور من میتونند عوامل امنیتی نهان و پنهان جمهوری اسلامی باشن در این پرسش مطرح میکنن، یه افراد دارن این چیزها رو میگن، آقا اپوزیسیون چه کار کرده؟ بی‌عرضگی کرده در حوزه اینترنت؟ بله، این نکته که فرمودید، سوالی که فرمودید خیلی سوال مهمیه. در حقیقت اصل ماجرا همین، فکر کنم بیشتر بحثمون هم راجع به همین بگذره و این در حقیقت اجزای مختلفی داره. من اجازه میخوام که اجزای مختلف این سوال رو جدا بشکافیم. یعنی قبل از اینکه وارد حوزه حالا فناوری اطلاعات بشیم، اول از همین اپوزیسیون شروع بکنیم. این واژه‌ای که اپوزیسیون کاری نکرده، اپوزیسیون چیکار کرده، اینا خیلی از این عبارتیه که گفتمان جمهوری اسلامی، یعنی جمهوری اسلامی به دنبال جا انداختن حالا نیروهای به نوعی وابسته به جمهوری اسلامی که مستقیم یا غیر مستقیم تحت تاثیر اون گفتمان جمهوری اسلامی قرار گرفتن. خب خیلی هم واقعا باور کردن، یعنی وقتی به صورت گفتمانی در جمع نخبگان چنین بیانهایی، چنین جملاتی سعی میشه مغالطه هایی ایجاد بشه، گروهی رو هم در خوشبینانه ترین حالت گروهی از نخبگان مملکت هم باور میکنن و تکرارش میکنن. حالا وقتی هم میگن اپوزیسیون، منظورشون ولیعهد دیگه، کسی دیگه که یعنی وقتی میگن اپوزیسیون که خب کسی منظورش مثلا آقای شریعت مداری یا آقای سازگارا یا مثلا خانم علی نژاد نیست. البته اینا هم زحمت میکشن برای مبارزه با جمهوری اسلامی، ولی ما میدونیم وقتی صحبت از مبارزه و مقابله با جمهوری اسلامی میشه، یک در حقیقت پرچم و یک سلاح هست که در همه اذهان، در چپ و راست و داخل و خارج نظام، اون در ذهنشون شکل میگیره و اون شاهزاده رضا پهلویه. بنابراین حتی گفتن این که اپوزیسیون کاری نکرده، فارغ از این که هدفش چی باشه، در نهایت به دنبال در حقیقت حمله به ولیعهد هست و این رو باید حواسمون باشه. و نکته بعدی خود همین لغت اپوزیسیون هست. اصلا این لغت ساخته شده حالا به جنبه‌های مختلفی در مورد اینکه اپوزیسیون کیه و چی کار میکنه، و چون این در حقیقت توییت هایی که به طور خاص شما فرمودید موجودیتی به اسم اپوزیسیون رو هدف قرار داده، باید این مقدار راجبش صحبت بکنیم. از نظر به هر حال سیاسیون یا جامعه شناسان یا حالا هر کسی که میخواد یه تحلیل در حقیقت کلی در مورد یک موجودیتی بده که با جمهوری اسلامی در خارج از کشور در حقیقت مخالف یا موافق براندازی از این واژه کلی اپوزیسیون استفاده میکنه. اما استفاده بیش از حد از این واژه نباید ما رو به این فکر بندازه که با یک کل واحدی در ارتباط با یک موجودیت طرف هستیم. این فقط یک ترم کلیه. اصلا مفهوم به اپوزیسیون به این دلیل به این ها اطلاق میشه که به نوعی اون مغالطه کلی جمهوری اسلامی رو در حقیقت ترویج بده. اون مغالطه چیه؟ این که یک قدرتی وجود داره، گروهی بر سر این قدرت
بخش زیادی از این قدرت حالا با هر مکانیزمی در داخل جمهوری اسلامی در دنیا مکانیزم مختلف وجود داره. مکانیزم دموکراسی سکولار به نظر ما مهمترین بستره، ولی در بعضی از در حقیقت کشورها خب قرون وسطایی مثل جمهوری اسلامی مکانیزم های دیگه حاکمه. در اصل این مکانیزم ها یه عده‌ای قدرت رو دارن، صاحب پوزیشن هستن، یه عده‌ای هم در کنارش اپوزیشن هستن، صاحب قدرت نیستن اما میتونن از همون مکانیزم استفاده کنن که صاحب قدرت بشن. در انگلستان حزب کارگر با حزب محافظه‌کار، حزب کارگر اقلیت، دولت سایه داره، حزب محافظه‌کار اکثریت. الان دیدیم که بعد از سالها دولت اقلیت اومد صاحب اکثریت شد و رأی آورد، اپوزیشن اومد تبدیل شد به پوزیشن و پوزیشن رفت تو اپوزیشن. اپوزیسیون جمهوری اسلامی سعید جلیلیه. یعنی این که بیای بگیم که با یک اپوزیسیونی وجود داره در بستر جمهوری اسلامی دنبال قدرت، نه، این گمراه کردن مردمه. ما در حقیقت این بیانات، این جمله های این اپوزیسیون یا گروهی برای مثلا مطالعه یک جمعی استفاده کردن، اما در وقتی میاریش تو بستر سیاسی بخوای بهش هویت بدی، مثل این توییت بگی که مثلا ما از ما حمایت نکردن، این مرجع ضمیر وجود خارجی نداره. این اپوزیسیون وقتی شما میگین در اون ساختار قدرت معنی پیدا میکنه که در ساختار قدرت در داخل جمهوری اسلامی و یک مکانیزم قرون وسطایی حاکمه. ما چیزی که هستیم همونطور که شاهزاده رضا پهلوی گفته بارها آلترناتیو مردمه و ما در حقیقت به دنبال این هستیم که بستری رو پیاده بکنیم که خواست مردم در حقیقت بشه قابل بیان بشه و این عنوان اپوزیسیون دادن به این قضیه یه مقداری به نظرم در حقیقت واژه دقیقی نیست. اپوزیسیون در یک بستر دیگه تعریف میشه، ما توی و حالا وقتی که ما بپذیریم که با اپوزیسیون به اون معنی شکل واحدش طرف نیستیم، میام نگاه میکنیم میگم تشکل‌های مختلف دارن چی کار میکنن. یعنی برمیگردیم به سوال شما که در حقیقت احزابی مثل حزب ایران نوین، گروه‌های مختلف یا کسایی که دارن برای در حقیقت آزادی وطن و رسوندن قدرت دست آلترناتیو که مردم ایران هستن تلاش میکنن، اینها در حقیقت دنبال چی هستن؟ یه لحظه قبل از که به اینجا برسی دو تا نکته رو لابلای صحبتات بگم که دیگه نخوام بازگردم به صحبت‌های اولیه. یکی در مورد بحث نخبه گرایی که و نخبه‌ها که گفتی، به باور من جهان امروز دیگه اصلا جهان نخبه و نخبه گرایی نیست. چرا؟ چون جهان امروز به همون دلیلی که جهان امروز دیگه جهان فلسفه نیست، جهان نخبه گرایی نمیتونه باشه. اونم در وضعیتی که ما به دنبال هویت ملی هستیم، ملت و ملیت برای تک تک ما ایرانیاست. این که بیان بگیم آقا تعدادی نخبه بیان برای ایرانی‌ها تصمیم بگیرن، به باور من ریشه در تفکرات چپ داره و اون جامعه‌ای که به دنبال نخبه گرایی و نخبه محوری است، به باور من آبشخور فکری اون جامعه میتونه هنوز تفکرات چپ باشه که به هر حال بیش از 4 دهه تولید فکر و اندیشه در جامعه ایران کرده. با این واژه نخبه گرایی من یکی دو سالی است که شدیداً مشکل دارم و خیلی دارم در موردش فکر میکنم، در موردش دارم بلند فکر میکنم در برنامه‌هام، در نوشته‌هام. یکی هم بحث این که گفتی که نمیدونم بحث اپوزیسیون که اینجوری تعریف نمیشه، رو جمهوری اسلامی به هر حال کاری کرده که هیچ چیز ایران امروز ما در تعاریف جهانی نگنجد و اینو کاملا داری درست میگی. الان صحبت اگر کامنتی داری بگو، اگه نه که ادامه صحبتات رو میشنوم. بله، در مورد در حقیقت نخبه شما خب دقیقاً رفتی سراغش. من نخبه رو به عنوان واژه‌ای که عموم ازش استفاده میکنن نه به اون دقت و ظرافتی که شما گفتین استفاده کردن و جمهوری اسلامی مثلا ذاتش همین مغالطه است دیگه. یعنی قانون اساسی داره که اصولا یک مفهوم مدرنه و داره تو اون قانون اساسی اصول پیشا مدرن و قرون وسطایی مثل اینکه در حقیقت مذهب رسمی و کنار قرار دادن یک گروهی از ایرانیان به خاطر مثلا عقایدشون رو صراحتاً داره مطرح میکنه. این ذات اون در حقیقت مغالطه‌ای هست که حالا در لغت‌های مختلف هم می‌بینیمش در جمهوری اسلامی، از جمله همین
اپوزیسیون. حالا من دیگه در ادامه بحثم از همین لغت اپوزیسیون استفاده میکنم که چون این توییت ها و این بحثی که موضوع بحث ما هستم به اصطلاح اپوزیسیونه، ولی واقعیت اینه که ما چیزی به اسم اپوزیسیون به این معنی نداریم. ما داریم یک حکومتی مواجه هستیم که بر منابع ایران که سالانه چند صد میلیارد دلار در حقیقت گردش اقتصادی تسلط داره. حدود 85% منابع ایران، حالا 60% از طریق نهادهای تحت کنترل رهبری، 25% هم دولت، عملا اون در حقیقت چند صد میلیارد GDP رو در اختیار دارن، این همه پول دارن. و طرف مقابل ما گروه‌هایی رو داریم که داوطلبانه برای رسوندن مردم ایران به حقوقشون دارن تلاش میکنن. خب هر کسی هم در این بین در حقیقت ایده های خودشو داره. یه گروهایی هستن که به هر حال شعارهاشون، افکارشون هم مشخصه. گروهایی هم هستن مثلا حزب ایران نوین که حول اون شعارها و در حقیقت اصولی که شاهزاده رضا پهلوی تعریف کردن حول هم جمع شدن تا در این راه تلاش بکنن. حالا اینا چی کار کردن؟ من برمیگردم به این توییتی که این دوستان در حقیقت VPN سازمون منتشر کردن. ببینید اینا، من نه کاری به گذشتهشون دارم، نه کاری به اسمشون دارم، نه چیزی، یعنی راجبشون هم تحریف نکردم، خیلی هم دنبالش نیستم. به هر حال اینها اسمشون از این جهت در 1-2 سال گذشته منتشر شد که بعد از بسته شدن در حقیقت وضعیت اینترنت، اینها خیلی زحمت کشیدن برای ساختن VPN هایی که راه صدای به هر حال مردم ایران رو باز گذاشت، مردم استفاده کردن، صداشون به بیرون رسید و در نهایت وضعیتی مثل وضعیت آبان 98 بعد از کشته شدن مهسا امینی به وجود نیامد. یعنی اون قطعی سراسری اینترنت به نظر میرسه که جمهوری اسلامی دیگه نمیتونه خیلی راحت اینو اعمال بکنه. خب این افراد مختلفی از سراسر دنیا، از شرکت‌های بزرگ گوگل، آمازون بگیر تا افراد کوچیک، مهندسان ایرانی که مثلا یه تازه مهاجرت کرده بودن، یه شرکت کوچیکی را انداخته بودن، همه دست به دست هم دادن که این وضعیت به اصطلاح شکست اون چیزی که حکومت جمهوری اسلامی در آبان 98 در حقیقت میخواست پیاده سازی بکنه بعد از کشته شدن جاویدنام، مهسا امینی و زن زندگی آزادی و اینها در کشور به وجود نیاد و صدای مردم قطع نشه. خب این در درجه اول اون کاری بوده که اپوزیسیون باید میکرده. خود اینها به این معنی اپوزیسیون هستن، همین هایی که این VPN ها رو ساختن در این 1-2 سال گذشته. مهمترین اپوزیسیون، مهمترین جریان، در حقیقت یکی از قدرتمندترین ها، به خاطر اینکه کاری که کردن مردم ایران میخوان این کارو، مردم ایران رو به این احتیاج دارن و این به این گروه ها قدرت میده که بتونن وارد در حقیقت گفتگو بشن با جاهایی که منابع مالی رو تامین میکنه و صاحب منابع مالی بشن. صدای مهدی قطع شد تا صدای مهدی بازگرده. نمیدونم چرا صدای مهدی قطع شد. چند تا نکته رو بگم. لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. اگر که بیرون از ایران هستید پایین سوپر چت و تانکس رو میتونید بزنید و از مجله تصویری سینما رکس میتونید حمایت مالی بکنید. مجله تصویری سینما رکس صدای مستقل و بدون سانسور و بدون تعارف شماست. از صدای خودتون حمایت کنید. نمیدونم من صدای مهدی رو همچنان ندارم. بله صدای مهدی برگشت. بله مهدی میشنوم. من یه نفسی گرفتم. برگردم به بحثم. ببینید خب حالا اینا چرا از با وجود اینکه این همه چیزی که ساختن رو مردم میخوان و کاری که آزادی بیان، چرا هیچ کس از اینا حمایت نکرده؟ از این گروه های خاصی که VPN ساختن ها، نه از همه اون اپوزیسیون که دست به دست هم دادن. از این چون که اینا رفتن دنبال منابع و نتونستن منابع به دست بیارن.
اینها با وجود اینکه بیشترین زحمت یا از در جریان 1-2 سال گذشته برای اتصال صدای مردم به بیرون شنیدن، کمترین احتمالاً، یعنی من فرض رو بر این میذارم که اینا که شاکی شدن الان به این خاطری که واقعا کسی بابت قدردان زحمات اینا نبوده. کی میتونسته قدردان زحمات اینها باشه؟ اون در حقیقت فاندها و اون حمایت‌های مالی که به اسم آزادی بیان، به اسم مردم ایران، به اسم پخش شدن صدای مردم ایران باید به این گروه ها برسه و به اینها نمیرسه و میره جاهای دیگه ای که در روز مبادایی که به هر حال جمهوری اسلامی از همه جا رونده دست به دامن در حقیقت دوم خردادی ها میشه، مثل امروز اون پول ها حالا فعال بشه. اینها این گروه هایی که VPN ساختن، مثل همین بچه هایی که شاکی شدن، من کاری به گذشتهشون ندارم، فرض میکنم که اصلا این افراد نه، هر کسی که در این دوستان دیگه بوده، ما میدونیم که از طیف های مختلفی این VPN ها ساختن. حالا اینا صداشون در اومد. دوستان دیگه در برنامه مشترکی ما داشتیم که از طیف نزدیک به در حال نیروهای ایرانگرا بودن، VPN هم ساختن، یک درونم کسی بهشون کمک نکرد، صداشون هم در نیامد. ولی به هر حال این دوستان صداشون در اومده بابت زحمتی که کشیدن، ولی واقعا به نام اینها افرادی، درست هم میگن، به نام اینها افرادی رفتن فاند آزادی بیان گرفتن، رفتن فاند برقراری صدای ارتباط با مردم ایران گرفتن و در نهایت منجر شده به لابیگری برای گروهی از در حقیقت تجار ایرانی و اتاقهای مشکوک بازرگانی که در حقیقت پولاشون صرف شده در این انتخابات ها برای این جریانات خاص. بنابراین من از یک جهت میگم که اینها اگر حتی به قول شما این برنامه جمهوری اسلامی باشه، یک در حقیقت شریک به خودی خیلی بدی بوده که نشون میده که به هر حال جایی به کسایی حمله کردن که ما وقتی موشکافی میکنیم، در حقیقت باز میکنیم حرفا رو، میبینیم که نه، داستان اینجا هم باز برمیگرده به جمهوری اسلامی. اما البته خب همونطور که میدونیم مردم موشکافی نمیکنن و در همون لحظه اول شروع میکنن عموما به نفرت پراکنی در شبکه‌های اجتماعی و خب این بسیار از این هم خب واقعا ما فکر میکنیم که مردم هستن. اگر حالا الان که لایکو بسته تو توییتر، علی قبلا میشد لایک ها رو دید، میشد در حقیقت همین الان میشه چیزایی که مردم ریتوییت کردن رو دید، میشه هشتگ ها رو استفاده کرد. خیلی از این کسایی که میگن اینجا این فحاشی‌ها رو میکنن و از اپوزیسیون، از همین چند تا کلمه‌ای که اینها نوشتن استفاده میکنن که حمله بکنن به ولیعهد و جریان‌های در حال ایرانگرا عموما هم یا ربات هستن یا به هر حال فعالیت‌های هایبریدی رباتی انسانی دارن که نشون میده که یه حرکت گله‌واری پشتشه و در حقیقت جریان سایبری هست پشتش. من نمیتونم مثل تو انقدر خوشبینانه نگاه بکنم. به هر حال کسی که داره VPN میسازه کسی است که راحت با مقوله سرچ آشناست. کسی که داره VPN میسازه آگاه هست که چگونه میتونه در بیاره که چه کسی در چه راستایی فاند گرفته و چه کسی در چه راستایی فاند نگرفته. وقتی که این گونه میان خطاب قرار میدن، من هم با تو بر این باور، چون ما وقتی میگیم اپوزیسیون جمهوری اسلامی، دو تا اپوزیسیون وجود داره. یا اپوزیسیونی که جمهوری اسلامی تلاش کرده در 45 سال گذشته برای خودش بسازه که مشخصه چه کسانی هستن با پیشینه‌ای که داشتن، با فعالیت‌هایی که داشتن، و یه اپوزیسیون هم که اپوزیسیون واقعی است که اون شاهزاده رضا پهلوی است، ولیعهد ایران شاهزاده رضا پهلوی است. وقتی که این گونه میان مینویسند، به هر حال ما با تینیجر که رو در رو که نیستیم، که نمیدونم نسل زد هم نیستیم که بگیم انتخاب واژگان رو نمیشناسیم، نمیدونیم که چه واژه‌ای رو کجا و چگونه داریم استفاده میکنیم. وقتی این گونه میان به اپوزیسیون حمله میکنن، اون هم بعد از
این سیرک انتخاباتی که بود و فعال شدن بخش رسانه‌ای اصلاح طلب‌ها چه در مدیای فارسی چه در مدیای غیر فارسی، حالا جدا از سوشال مدیا که همیشه فعال بودن و این روزها فعال‌تر شدن، من اینجوری خوشبینانه نمیتونم نگاه کنم. آقا اگه قراره نمیدونم بگن بیورزه برن یقه همون کسانی که فاند گرفتن در راستای نمیدونم اینترنت آزاد و اینجور چیزها رو برن یقه همونا رو بگیرن، چرا شهامت بیان نام افراد رو ندارن؟ آقا کاری نداره، خیلی راحت میشه در آورد که چه کسانی در یک دهه گذشته برای اینترنت آزاد پول گرفتند. آیا اگر ملیگرایی، من نمیدونم آیا ملیگرایان در این راستا فاندی گرفتن، پولی گرفتن؟ تو خبری داری، اطلاعی داری؟ شما داخل حزب ایران نوین الان چه سال بعدیم اینه که شما الان داری چه کار میکنی واسه اینترنت آزاد؟ بله، من فکر میکنم که همین الان میتونیم اینو به اون وصل بکنیم، بگیم ما چیکار کردیم. ببینید، من همونطور که حالا شما جنبه بدبینانه رو گفتیم، درسته، یعنی وردینگ یه کار، نه من حقیقت رو دیدم، بدبینانه رو واژه صحیح شاید حقیقت باشه، حقیقت اینه. بله ولی به هر حال این همونطور که گفتیم دیگه مشخصه، یعنی صحنه دیگه مشخصه و اگر کسی به هر حال تلاش کرده برای آزادی اینترنت در ایران، هم میتونه راهاشو ببینه، هم میلیون‌ها دلار چه بسا بیشتر، هم دولت‌ها هم شرکت‌های خصوصی دارن در حقیقت به بهانه آزادی بیان، آزادی اینترنت توزیع میکنن. خب ما چون یک حزب هستیم اصلا از این منابع برخوردار نبودیم، اما هر کدوم از کسایی که چه توی دفتر آیتی حزب ایران نوین، چه شورای در حقیقت اجرایی حزب ایران نوین، هر کدوم از دوستان رو که من میبینم به نوعی در خارج از حزب تلاش‌های در حقیقت خارج از این تلاش‌های خاصی در این جهت دارن انجام میدن. گروهی در شرکت‌هاشون دارن VPN میسازن. بعضی از همین VPN هایی که دوستان اینجا اسم بردن، افرادی توش دخیل بودن که در حقیقت نیروهایی بودن که فارغ از در حقیقت سیستم تشکیلاتی حزب ایران نوین داشتن کار خودشون میکردن، اما بعضا عضویت هم داشتن به عنوان عضو سیاسی. و وقتی شما تو این جریان سیاسی قرار میگیرید در حزب ایران نوین که به هر حال منابع مالیش مشخصه، ورود و خروج مالیش مشخصه، از هیچ کدوم از این منابع نمیتونه اصلا استفاده کنه. فکر میکنم چون حزب ایران نوین یک حزبی که داره کار سیاسی میکنه، هیچ کدوم از این ده ها میلیونی که شرکت ها و دولت های مختلف برای اینترنت آزاد در ایران فاند میدن به هیچ وقت نمیتونه استفاده بکنه. اما یک در راستای در حقیقت آزادی اینترنت، به دلیل اینکه صاحب نفوذ هست و در بین قدرتمندان میتونه به خاطر اعتباری که داره، به خاطر اندیشه که در اعضای این حزب، در مرامنامه این حزب هست و به هر حال تبلور اون هم در صحبت‌های شاهزاده رضا پهلوی هست در رسانه‌های مختلف در این چند سال گذشته، که می‌بینیم که چقدر به این موضوع اینترنت، در حقیقت اینترنت ماهواره‌ای، اهمیت برقراری ارتباطات با داخل کشور از مسیری غیر از مسیرهایی که تحت کنترل جمهوری اسلامی، حالا من دارم از عناوین کلی صحبت میکنم، اینها همیشه در جاهای مربوط بهش در صحبت‌های شاهزاده رضا پهلوی بوده و ایشون هم خودشون از مشاوره افرادی که متخصص در این زمینه هستن استفاده کردن و این مشاوره ها کمک کرده که تسهیل بشه روابطی که کمک بکنه در حقیقت ارتباطات برقرار بشه. خب من دیگه بیشتر از این وارد نمیشم چون جزئیات رو دیگه خودشون میدونن. من حالا جزئیات هم نیازی نیست. آره دقیقاً جزئیات هم نیازی نیست که در ایران نوین، ولی ما به همین طریق از همون روش شروع کردیم. یعنی حالا مثلا صحبت‌های کلی رو شاهزاده میکنن، ما بیشتر میایم
دیتیل، مثلا در مورد جزئیات شبکه‌ای که بتونه ارتباطات کشور رو حفظ بکنه فکر میکنیم. تا جای ممکن سعی میکنیم که افرادی رو به هم معرفی کنیم که تسهیل بکنن این ارتباطات رو فراهم بکنن و نتیجه نهایی همونطور که عرض کردم چیزی شده که ما به چشم خودمون دیدیم. یعنی در آبان 98 به مدت 10 روز جمهوری اسلامی برای همیشه ایران رو من موقع ایران بودم، من حس می‌کردم که اونجا دیگه در زندان رفتیم و فکر می‌کردم که دیگه کره شمالی شروع شد، فاز کره شمالی شدن و خب در اومدیم ازش. و خوشبختانه چند روز بعدم قاسم سلیمانیو که عامل مهمی بود در اون روزها به هر حال زدنش. ولی من یادمه که به هر حال اون شرایط در ایران واقعا شرایط زندانی تاریکی بود. شما حتی کسایی که خارج از کشورم برید در مثلا تایملاین توییتر اون آبان 98 رو می‌بینید چقدر تاریکه. و در مقابل در حقیقت اعتراضات سال گذشته ما دیدیم که هیچ در حقیقت اون حالتی که کل کشور قطع بشه به وجود نمیاد. درسته در یک استانی آیا اینکه در سال 1400 در اعتراضات اونجوری نشد به خاطر حضور VPN سازان بوده یا نه؟ و بخش دوم سوالم اینه که آیا ساخت VPN به معنی نمیدونم پیگیری اینترنت آزاده؟ اگر در مورد اینترنت آزاد داریم صحبت میکنیم، VPN یک راهی برای دسترسی به اینترنت آزاد، خود اینترنت آزاد تعریف نمیشه. نمیدونم چرا این افراد ساخت VPN رو به معنی اینترنت آزاد میدونن و این گونه تعریفش میکنن. یکم در مورد این، چون تخصص من نیست، تخصص تو هست، اگر من دارم اشتباه میکنم ممنون میشم روشنم بکنیم. بله نه خیلی سوال خوبی و جای خوبی رسیدیم. ببینید در مورد این که کسایی که VPN میسازن، کسایی که VPN میسازن هم موثر بودن، کسای دیگه هم موثر بودن. فقط VPN ها موثر نبود در این که در حقیقت فاجعه آبان 98 در 1401 اتفاق نیفتاد. VPN سازها نقش مهمی داشتن، تکنولوژی ویتوره نقش مهمی داشت. کاری که گوگل کرد در حقیقت آوتلاین رو گذاشت اونجا و اصولا این که دیگه باید گفت دیگه تلاش‌هایی که منجر به برقراری استارلینک شد و استارلینک برای برقرارش احتیاج داشت به مجوز عمومی دولتی که برای آزادی بیان اوفک رو در حقیقت بشه کنار گذاشت. البته ما میدونیم که لابی جمهوری اسلامی اونچنان قوی بود که بعداً از داخل این شرکت‌ها مانع از این شده که عملاً سیلیکون ولی بیاد و در جهت آزادی بیان در ایران کاری بکنه، ولی موانع قانونیش در حقیقت برطرف شده بود. اما الان ببینید VPN مال اون موقع بود. الان اتفاقا VPN الان داره ما رو از جریان اصلی منحرف میکنه. به نظر من الان مسئله دیگه VPN نیست. خودشون در جمهوری اسلامی میگه همه دارن VPN میسازن. خب مسئله جمهوری اسلامی اینه که کی VPN بهتری بسازه که مردم راحت‌تر دسترسی داشته باشن به اینستاگرام و توییتر و راحت بتونن بیان اونجا کارشون رو بکنن، که این بتونه اطلاعات مردم کنترل بکنه. یعنی در جمهوری اسلامی داستان اینه که اون انگار که این یکیشون گفته بود که دیگه VPNی وجود نداره، به طعنه گفته بود، منظورش این بود که در یکی دو روز گذشته، الان اسمش یادم رفته، یکی از این مقامات، ولی به یک معنی اینه که جمهوری اسلامی هدفش الان از این شبکه کنترل و نقض حقوق بشر و کنترل شهروندانه. در حقیقت الان مسئله ما با آزادی بیان باید جهتش تغییر بکنه به سمت تحریم اون دسته از در حقیقت شرکت هایی که مستقیما در نقض حقوق و صدای مهدی مجددا صداش برگشت. بله بله. کسایی که داشتم میگم ما باید بره به سمت اون که در حقیقت دارن این رو سیستم سرکوب رو برای جمهوری اسلامی میسازن. وضعیت اینترنت ماهواره که داره میاد و بعدم می‌بینید که پیامک رو
و بعدم دیگه یواش یواش همه گوشی ها میارن، چه بسا در آینده دیگه ما شاهد این نباشیم که کشورها ماهواره داشته باشن، مثلا شرکت مثلا با ماهواره سامسونگ بالای سرشون LG باشه. این مهمه برای اینکه شما چه گوشی رو انتخاب بکنید که کیفیت بهتری ارتباطات برقرار شه. شکل ارتباطات داره عوض میشه و مسئله VPN داره اولویت خودش ها، مثل این مسئله بیزنس که میگه یه گاو شیرده‌ای داریم یه چیز داریم برای آینده. مسئله VPN همیشه مهدی صدات خیلی داره قطع و وصل میشه و بریده داره میشه. من یکم صداتو کم میکنم که اگر صدات برگشت بتونم متوجه بشم رو مانیتور میکسر که صدات برگشته. تو این فاصله که اینترنت مهدی درست بشه چند تا نکته رو بگم. دوباره تکرار کنم، آقا لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال میدیا خودتون به اشتراک بگذارید. اونایی که بیرون از ایران هستید پایین سوپر چت و تانکس رو میتونید بزنید. تو از مجله تصویری سینما ریکس میتونید حمایت کنید. کسانی که از طریق پیپال میخوان کمک بکنن داخل این اینستاگرام و توییتر میتونن پیام بدن تا مشخصات پیپال رو بهشون بدم. و نمیدونم مهدی الان صدای منو داری شما؟ خب الان صدای من بله. خب از اگر لطف کنید خیلی کوتاه از اون قسمتی که در مورد گوشیات اگر اشتباه نکنم داشتی این گونه داشتی میگفتی که تا چند سال دیگه شرکت ها هر کدوم از شرکت های سازنده گوشی ها خودشون ماهواره خودشون رو دارن و اصلا موضوع بحث اینترنت و VPN و اینجور چیزها برداشته خواهد شد. بله یعنی شکل در حقیقت شبکه داره عوض میشه، شکل ارائه دهندگان سرویس های اینترنتی داره عوض میشه با اومدن این ماهواره های مدار پایین و این به طور کلی اصلا ساختار شبکه رو تغییر میده و بنابراین ما باید بریم سراغ اونهایی که در حقیقت شبکه ملی اطلاعاتی یا اینترنت ملی رو زیر ساختاش دستشونه. اونها مستقیما دارن نقض حقوق بشر میکنن. یعنی آخه نکته‌ای که هست، خب الان اینجا مثلا یه نقدی که میشه کرد که آخرین مسابقه قبلی هم که با یکدیگر داشتیم در این مورد بود، خب مثلا اون شرکتی که تحریم شد در آلمان دیدیم که خیلی راحت از لیست تحریم ها در اومد بدونی که اصلا فعالان سیاسی یا اپوزیسیون بخوان آگاه باشن. حالا شما گفتید داخل همون مصاحبه هم گفتی که شروع کردید در ایران نوین یک لیستی رو در آوردید از شرکت هایی که آزادی بیان رو دارن نقض میکنن در ایران و پیگیر تحریم اونها هستید یا اینکه پیگیر این هست که در تحریم هستند مثل اون شرکت نتونن در بیان. این نقد هم وارده، یعنی اینجا هم باید همانند مسابقه قبلی که نقد داشتم به اپوزیسیون ایران که همون ملی گرایان هستن، گفتم چرا حواستون نبوده که این راحت بتونه در بیاد وقتی که در اومده ما خبردار بشیم. خیلی کوتاه در حد 1 دقیقه 2 دقیقه بگو که من سوال پایانیم هم ازت بپرسم. بله این انتقاد وارده، به هر حال همین کارشون درست نیست و توجه بفرمایید که تازه داره شکل میگیره، جریانا دارن شکل میگیرن، مردم آروم آروم از 96 دارن اقبال نشون میدن به شکلگیری این جریان و ما باید تجربه کسب بکنیم از این موردی که اتفاق افتاده، هم نداریم در آمریکا تکرار بشه، هم موارد مشابهش در حقیقت اروپا در بیاد. و این اپوزیسیونی که میگن اتفاقا همین جاها کار میکنه. این اپوزیسیون میتونه اون شرکت هایی رو که فاند میگیرن ولی عملا در جهت آزادی بیان کار نمیکنن رو معرفی کنه. خود به خود فاند ها میره دست اون VPN ساز یا اون تلاشگر آزادی اینترنت بیان واقعی که داره برای ایران در حقیقت تلاش میکنه. اینه که درست میفرمایید، نقدتون وارده و ما باید درس بگیریم، چیز دیگه بیشتر از این نمیشه گفت. اوکی، من سوال آخرم ازت بپرسم آقای، ماجرای نمیدونم وارد کردن دیش های استارلینک و اینترنت ماهواره چی شد؟ خالی یه پروسه، یه بازاری داخل اپوزیسیون نماها، کسانی که دارن شارلاتان بازی در میارن، فاند دارن میگیرن، از لپ دارن در میان، یا اینکه تا دیروز زیر عبای اصلاح طلب ها بودن. یه بازاری رو افتاد، نمیدونم من یکی گفت من 100 تا فرستادم و یکی گفت من 60 تا فرستادم، بعد یه دفعه گندش در اومد که اصلا هیچ کدوم از اینا کاری نکردن. یک تعداد ایرانی سرمایه‌دار در امریکا اون کارا رو کردن. قضیه چی شد الان؟ استارلینک که داخل ایران هست ایده دارن استفاده میکنند، ولی خب اون تعدادی که قرار بود که کسانی که دارن فاند و باند و فلان و بیسار اینا دارن وارد بکنن چی شد؟ خبر داری شما؟
نه واقعا از اون خبر ندارم. من از همون آدمایی که تلاش میکنن خبر دارم و اونم خبر آگاهی هم از روش معکوسه، یعنی از اون طرفه، از چیزی که شرکت استارلینک اعلام میکنه که میگه حدود 1000 تا دستگاه رو فرستاده. البته این گزارشی که من دارم خدمتتون میگم مال حدود 9 ماه پیش حتما اعلام بروز شده، ولی 1000 تا دستگاه در داخل ایران بوده، به طور متوسط 500 تا 800 تاش روشن وصل میشه و این شبکه‌ها الان در حقیقت کاری که میکنن اینه که فقط در حد تست هستن، در حدی که ارتباطات برقرار بکنن، بکاپ داشته باشین. اما در شرایطی که جمهوری اسلامی مثل آبان 98 مثلا وضعیت لوکال در 1401 به وجود آورد، اینها وقت حیاتی خواهند شد و ارتباطات داخلی رو حفظ میکنن و چه بسا با شبکه‌های داخلی بتونن برای همیشه ما یک شبکه موازی در حقیقت شبکه جمهوری اسلامی داشته باشیم، برای همیشه بتونیم در حقیقت شبکه ملی اطلاعات رو از بین ببریم یا در حقیقت یه چیزی موازیش داشته باشیم که از کار بندازتش. این تا اون روز به هر حال زیر ساختاش داره آماده میشه، چیزی شاید مثلا 4000 یا 5000 دستگاه اگر که در سراسر ایران باشه دیگه ما به این آرزومون رسیدیم. یعنی ما تا وقتی این تکنولوژی فعلا در جریانه ها، حالا تا اون موقع که بشه 5000 تا برد داخل، شاید تکنولوژی ها عوض بشه، شاید سپاه روسیه بتونن، چون این معضل سپاه و روسیه و چین و اینا همشون با هم هست، ممکنه بتونن یه روش پیدا کنن که از کار بندازنش. اینه که به هر حال تلاش برای این مسیر تا وقتی که این نظام نکبت جمهوری اسلامی هست متوقف نمیشه. در پایان فقط میتونم بگم که بدون تردید تا چند دهه دیگه جهان شکل دیگری خواهد بود. هوش مصنوعی جهان رو تغییر خواهد داد، اتفاقات تغییر خواهد کرد. همونطور که مهدی گفت، شکل ارائه اینترنت از شبکه‌ای به شکل ماهواره‌ای به طوری دیگر تبدیل خواهد شد، اتفاقات دیگر خواهد افتاد. چقدر آیندگان به من و تو ایرانی که امروز جمهوری اسلامی داره حکمرانی میکنه، در آینده به امروز ما چقدر آیندگان خواهند خندید. و در پایان میتونم یه نکته دیگه هم بگم. آقا ملت شریف ایران، مواظب شخصیت هایی که در سوشال مدیا، در رسانه هستند باشید. افراد، آدم‌های امنیتی، اصولاً یکی از ترفندهای نیروهای امنیتی و آدم‌های امنیتی اینه که میان اعتماد سازی میکنن و بعد شروع به ترویج دروغ و چرند دارن میکنن. هر کس که اعتماد سازی کرده لزوماً به این معنی نیست که آدم صادقی باشه. به هر کس و به هر چیز تردید داشته باشید الا ایران و فردای ایران عزیزمون. ملت شریف ایران، درد و بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران، بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران، مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما. محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.